مامان هم. وای مامان جون، شرمنده میزتو نشکستم که. رفته احتیاط کن بودم دخترم، خرید، خیلی مراقب باش. خستم. زود غذا برام بیار. اینطور که معلومه حنا تو هنوز آدم نشدی. هنوز مثل قبل داری ولخرجی میکنی. تو سر عقل نیومدی. مامان شورشو در آوردی. تازه اومدم نشستم، هنوز نفسم جا نیومده. به جای اینکه با هم سلام و احوال پرسی کنی بهم تنه میزنی و تیکه میندازی. آره خوب کارات همین جوریه دیگه. مجبورم میکنی این حرفا رو بزنم. کارم چشه مگه؟ اینو ببین، برات هدیه آوردم. البته از دامادت اجازه گرفتم. آره فقط برای من همینو خریدی؟ برای خودت کل بازار خرید کردی اومدی؟ آره تو رو خدا دست از این کارات بردار. چرا پولای شوهرتو داری هدر میدی؟ با شوهر اولت هم همین کارو کردی، یادته؟ مامان جون، برای چی دوباره ازدواج کردم؟ برای اینکه راحت باشم و از زندگیم لذت ببرم، نه اینکه تا آخر عمرم فقیر باشم. آره دخترم، تو داری مثل ملکه ها زندگی میکنی. اما اون بدبختی که با تو ازدواج میکنه چند وقتی که پولش تموم میشه و مثل گده ها دستشو جلوی مردم دراز میکنه. این همه ثروت داره، یه خورده‌شو خرج کنه که تموم نمیشه. در ضمن چشم بد دور، خدا رو شکر پا قدمم خیلی خوبه. تو هر خونه‌ای که میرم پول توش سر و زیر میشه. های بخیال. کجا داری میری؟ غذا بخور بعد برو. با اون حرفای قشنگت شکمم سیر شد مامان. گشنم نیست. یا خدا، نگاه با افتخار میگه برات هدیه خریدم. یه اسب برای من خریده، بقیه‌شو برای خودش خرج کرده. ببین ای خدا، آخه چی میشد یه نفر توی این دنیا پیدا میشد حرفاش روی این دختره تأثیر میذاشت. باید یکی باشه این دختره رو آدم کنه. الو کجایی؟ دارم میرم خونه، از پیش مامانم برمیگردم. خیر باشه. خوبه. ببین رفتی خونه حاضر شد. جایی میخوایم بریم؟ آره با دوستام قرار شام دارم. تو حسابی به خودت برس. راننده تو رو میرسونه، من هم مستقیم از اینجا میام. ببین هنو خیلی شیک کنی یا باشه؟ باشه حتما. آماده که شدم زنگ میزنم. باشه خداحافظ. اگه میشه یکم سریعتر برو خونه.